سلام، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. توی این قسمت قراره ورژن تصویری یکی دیگه از مقالاتی که روی وبسایتم rezasadeghi.net نوشتم رو با هم داشته باشیم. این عادتیه که من دارم، هر مقاله‌ای که روی وبسایتم می‌نویسم یک نسخه تصویری هم براش ضبط می‌کنم که اگر کسی دوست داشت به صورت ویدیو اون رو ببینه و حالا حوصله خوندن متن نداشت، کارش راه بیفته. یک مقاله روی سایتم هست به نام چگونه کیفیت دوربین گوشیمو ببرم بالا، ترفندهای مخفی و هوش مصنوعی. میتونید توی دیسکریپشن به نسخه متنی مقاله هم دسترسی داشته باشید. و اما اصل مقاله، توی این مقاله قرار در مورد این صحبت بکنم که چجوری ما میتونیم کیفیت تصویر دوربین موبایلمون رو افزایش بدیم. چه کارهایی قبل از عکاسی باید بکنیم، چه کارهایی حین عکاسی باید بکنیم، چه کارهایی بعد از عکاسی باید انجام بدیم و هوش مصنوعی چطوری قراره به داد ما برسه برای اینکه بتونیم کیفیت تصویرمون رو افزایش بدیم. افزایش کیفیت تصویر دیگه افسانه نیست. این تیتریه که روی سایت هم نوشتم و در موردش صحبت بکنیم. ببینید، اگه چند سال قبل یه نفر از من میپرسید که چطوری میشه این کار رو انجام داد، کیفیت عکس دوربین رو افزایش داد، میگفتم نمیشه. بدون هیچ تعارفی میگفتم نمیشه. اما الان داستان خیلی فرق میکنه. الان توی زمانه‌ای هستیم که خیلی راحت میتونیم کارامون رو با هوش مصنوعی انجام بدیم و شاید جالب باشه برای شما. حالا این قسمتش توی مقاله نیست ولی الان میگم. من با اینکه خیلی در مورد هوش مصنوعی اصلا صحبت نمی‌کنم، هیچ صحبتی تقریبا نمی‌کنم، ولی خیلی از کارهام رو با هوش مصنوعی انجام میدم. یعنی به شدت به من داره کمک میکنه و من توی بک‌گراند و پس زمینه همیشه کارهام رو انجام میدم. خیلی از مدرسا میان آموزش میذارن چطوری این عکسمون رو با هوش مصنوعی فلان کنیم، چطوری این کارو بکنیم، چطوری کمکمون میکنه. من دارم تو کارهای خودم کمک میگیرم. خروجی همونه. شما همون رو میبینید، منتها کارهای خودم خیلی کمتر شده. و قسمت بعدی مقاله در مورد این صحبت میکنه که ترفندهای مخفی افزایش کیفیت دوربین موبایل. یعنی چطوری از خود موبایلمون، از دوربین موبایلمون بتونیم عکس با کیفیت تری رو بگیریم. هنوز به مرحله ادیت و هوش مصنوعی نرسیدیم هنوز. قسمت اول میگه عکاسی با فرمت را. من خیلی در مورد فرمت را قبلا صحبت کرده بودم، اینکه چیه و چیکار میکنه و اینا. اینجا توضیح دادم، پس توی ویدیو هم توضیح میدم. ببینید، وقتی که ما با موبایلمون یک عکسی رو میگیریم و یک خروجی JPEG به ما تحویل میده، اگه فرمتش رو چک بکنید نوشته JPEG احتمالاً. چه اتفاقی میفته؟ دوربین عکسش رو میگیره، یک سری پردازش هایی روی تصویر انجام میشه، تصویر فشرده میشه و به شما با فرمت JPEG تحویل داده میشه. این وسط یه فایل اصلی وجود داشت که سنسور دوربین اون رو تولید کرده و به پردازنده موبایل شما داده. اون فایل اصلیه، اون فایل خامه، اون فایل را، اون چیزیه که معمولاً شما هیچ وقت نمیبینیش و توی اون پردازش ها تبدیل میشه به فایل JPEG. اما خوشبختانه الان دوربین های موبایل این قابلیت رو دارن که اون فایل اصلیه هم به شما بتونن بدن. یعنی یک فایلی که عیناً خروجی سنسور دوربین هست بدون هیچ پردازشی، اون رو شما میتونید داشته باشید و این خیلی به شما مزیت میده. میتونید با الگوریتمایی که خودتون دوست دارید دینویزش بکنید، میتونید اونطوری که دلتون میخواد شارپنسش رو افزایش بدید، میتونید ادیتی که خودتون دلتون میخواد رو روش بکنید و از همه مهمتر توی اون فرایند فشرده سازی که در نهایت به شما JPEG رو میده دیگه، خب اون فشرده سازیه در کار نیست که شما فایل اصلی رو دارید. اون فشرده سازیه وقتی اتفاق نیفته شما تصویر با کیفیت اصلی رو دارید. بنابراین عکس گرفتن با فرمت را توی گوشی ها به نظر من برای داشتن کیفیت بهتر از نون شب واجب تر است. حالا چطوری توی دوربین موبایلمون فرمت را رو فعال بکنیم؟ خیلی ساده است. میرید توی اپ دوربین موبایلتون، یه قسمتی داره به نام پرو. حالا دوربین‌های مختلف اسمای مختلفی ممکنه داشته باشن. اون قسمتی که تنظیمات حرفه‌ای دوربین شما هست، برید اونجا و قطعاً یه گزینه می‌بینید برای فرمت عکاسیتون. معمولاً روی JPEG، ولی اگه بخواید میتونید روی را هم تنظیم بکنید. خیلی جاها می‌نویسه را، خیلی جاها می‌نویسه DNG فرمت را هست. ببین وقتی ما میگیم را، منظور این نیست که اسم فرمت را هست. مثلا ما میگیم این عکس JPEG، فرمتش JPEG، اون عکس PNG،
اون عکس تیفه، فرمتشون اینه. وقتی میگیم را، منظور این نیست که این عکس را هست. را یعنی خام. حالا ما فرمت‌های رای متفاوتی داریم، فرمت‌های خام متفاوتی داریم که هر کمپانی برای خودش فرمت رای مخصوص به خودش رو داره. پس اینم تو ذهنتون داشته باشه، فرمت راتون رو حتما توی دوربینتون فعال بکنید. نکته که وجود داره اینه که بعضی از موبایل‌ها، خب الان موبایل‌ها چندین و چند لنز روی خودشون دارن، بعضی از موبایل‌ها این اجازه رو به شما نمیدن که روی تمام لنزها بخواید با فرمت را عکاسی بکنید. خب حالا بستگی به سیاستاشون داره. شما میتونید با ادوبی لایت روم موبایل این کار رو انجام بدید. یعنی خیلی‌ها فکر میکنن ادوبی لایت روم فقط یک اپیه برای ادیت کردن و ریتاچ کردن تصاویر، در صورتی که لایت روم موبایل یک اپ دوربین حرفه‌ای هم هست که به شما اجازه میده با فرمت را روی تمام لنز هاتون عکاسی بکنید. حالا عکسمون رو گرفتیم، میخوایم بریم توی مرحله بعدی، تنظیماتی که به افزایش کیفیت عکس کمک میکنه. من عیناً این تیترها رو، این ساب تایتل ها رو از روی متن میخونم که شما اگه ورژن متنی روی جلو چشمتون هست بدونید که دارم در مورد کجای مقاله صحبت میکنم. و اما این قسمت یه سری تنظیماتی هم وجود داره که ما حین عکاسی حین عکاسی باید اونا رو رعایت بکنیم که تصویر بهتری رو بتونیم خروجی بگیریم. اینا بیشتر تکنیک هایی هست که ما به عنوان یک عکاس باید بلد باشیم. ببینید همیشه این بحث وجود داشته و داره و خواهد داشت که تجهیزات چقدر مهم هست برای ثبت تصاویر و ویدیوهای بهتر. من اینطوری به شما بگم تجهیزات خیلی مهمه، واقعا مهمه، اما اون کسی که پشت تجهیزات هست میتونم بگم مهمتره. شما میتونید یک دوربین چند ده هزار دلاری هاسلبلد داشته باشید و نتایج کارتون رقت انگیز باشه، یا میتونید حرفه‌ای باشید و با یک موبایل تصاویری رو ثبت بکنید که بیننده ها ببیننش رو و لذت ببرن. پس اون مهمه، اونم مهمه. اینا رو خیلی نباید با هم دیگه در تقابل بدونیم، هر کدوم به جای خود. نکته اول، همیشه روشن‌تر عکاسی بکنید. این نکته برای زمانی هست که شما با فرمت را عکاسی میکنید. اگر دارید با حالت جی پگ عکاسی میکنید هیچ وقت این حرکت رو نزنید و نوررهی و اکسپوژرتون همیشه باید درست باشه. میگه که چرا باید روشن‌تر عکاسی بکنید؟ ببینید وقتی که ما با فرمت را عکاسی میکنیم یه چیزی رو باید دقت بکنیم، اینه که بتونیم دیتیل قسمت‌های مختلف عکس رو ریکاوری بکنیم. یعنی اگه یه قسمتی خیلی تاریکه در دنیای واقعی، بتونیم دیتیل و جزئیات و دیتاهایی که اونجا وجود داره رو برگردونیم توی خروجی نهایی کارمون. وقتی با فرمت را عکاسی می‌کنیم توصیه شده که مقداری روشن‌تر بگیرید. اون جاهایی که تاریک هست از اون چیزی که در دنیای واقعی هست روشن‌تر ثبت بشه که من دیتا و دیتیلش رو داشته باشم و زمانی که توی ادیت هستیم بتونیم با برگردوندن اون اکسپوژر به حالت عادی اون جزئیات رو داشته باشیم و تصویرمون نویز کمتری هم داشته باشه. این رو من قبلا توی ویدیو توضیح داده بودم. یه پستی هم تو اینستاگرام داشتم که در موردش صحبت کردم. پست رو ببینیم با هم برگردیم. قسمت 17 از 30. بهترین روش برای فیلمبرداری بدون نویز توسط دوربین ها چیه؟ آیا اینکه باید نویز ریداکشن دوربینمون رو تا ته زیاد بکنیم؟ نه. آیا اینکه بعداً باید بریم توی نرم افزار نویز ریداکشن رو تا ته زیاد بکنیم؟ بازم نه. پس چیکار باید بکنیم؟ با گامای لایک فیلم برداری بکنیم و یه مقداری هم روشن‌تر فیلم بگیریم از چیزی که استاندارد هست. یعنی بعد از اینکه فهمیدیم نوردهی صحنه‌مون چجوری باید باشه، یک مقداری نور رو باید بیشتر بکنیم تا بعدن که نور رو میاریم پایین توی نرم افزارمون دیگه هیچ نویزی نداشته باشیم توی تصویر. چند روز پیش من اتفاقا استوریشو گذاشتم، یه ویدیویی رو معمولی گرفتم، یه ویدیویی رو 2 استاپ روشن‌تر گرفتم، اونو 2 استاپ تو نرم افزار کشیدم پایین، اینا رو مقایسه کردم. خب نورشون عین هم بود، اما این پر از نویز بود، اون هیچی نویز نداشت. هیچی نداشت. توی عکس هم داستان دقیقاً همین هست. بنابراین اگر با فرمت را عکاسی می‌کنید یه مقداری روشن‌تر بگیرید و نکته مهم اینه که زیاده روی نکنید. این تایتل رو روی سایت هم نوشتم که فقط یه کمی روشن‌تر بگیریم. البته من خودم خیلی
اهمیت نمیدم به حرفی که خودم زدم. همین الان روی ویدیویی که دارم ضبط میکنم من 2 استاپ روشن‌تر دارم میگیرم. یعنی تصویری که شما دارید میبینید 2 استاپ یا 4 برابر روشن‌تر هست از چیزی که باید باشه. من بعداً این رو توی داوینچی ریزالو 2 استاپ اکسپوژرش رو میارم پایین. اگر قرار باشه این تصویر رو شما همونطوری که من ضبط کردم ببینید، یه همچین حالتی رو جلو چشمتون میاد. اصلا یه چیز عجیب غریبیه، همه چی روشنه و حال همه به هم میخوره. ولی خب این معجزه‌ای هست که شما میتونید با لاگ ریکوردینگ داشته باشید. توی فرمت راه هم همین هست. نکته دوم میگه مراقب سیاه‌ها و سفیدهای تصویر باشید. من توی کورس 1902 این نکته‌ای رو گفتم. واقعا این نکته بود. یعنی قشنگ درس زندگی. شما اگه میخواید یک فوتیجی رو، یک ویدیویی رو، حالا 1902 کالر گریدینگ برای ویدیو هست ولی اینجا هم کاربرد داره برای ما. میگه که شما اگه میخواید یک فوتیج و ویدیو رو و اینجا عکس رو به خورد مخاطبتون بدید و مخاطب این رو باور بکنه باور پذیر باشه برای شما. یه سری تصاویر رو میبینید میدونید این اصلا فیکه، این ادیتش یه جوریه که واقع گرایانه نیست، ریالستیک نیست. اگه میخواید باور پذیرش بکنید 3 تا چیز رو رعایت بکنید، بقیه تصویر رو هر کاری دلتون خواست بکنید مخاطب باورش میکنه. اون 3 تا چیز چیه؟ 1 وایت پوینت یا روشن ترین قسمت تصویر، 2 بلک پوینت یا تاریک ترین قسمتش و 3 اسکین تون. این که من تنظیم بکنم بلک پوینت تصویرم، اون جایی که تو تصویر سیاه هست چه جوری به نظر برسه، اون حد سیاه شدنش و حد تاریک شدنش توی تصویر رو بتونم دقیق تنظیم بکنم، یا اون جاهایی که نورش خیلی زیاده بتونم اون جاها رو درست تنظیم بکنم و پوست صورت و اسکین تون رو جوری تنظیم بکنم که واقعی باشه. بقیه تصویر به خورد مخاطب خواهد رفت. این رو از من داشته باشید. این نکته واقعا مهمیه و شما اگه رعایت بکنید تقریبا هر عکس یا ویدیویی رو میتونید به مخاطبتون بقبولونیدش. نکته سوم میگه لرزشگیر دوربین رو فعال بکنید. این که میگه یعنی سایت میگه، خودم نوشتم یعنی من میگم. میگه لرزشگیر دوربین رو فعال بکنید. چیزی که باید بدونیم اینه روی حالت عکس معمولا لرزشگیر دوربین ها فعال هست، یعنی کار خاصی نمیخواد ما انجام بدیم، به صورت دیفالت فعاله و روی خیلی از دوربینا شما نمیتونید غیر فعالش هم بکنید. اون روی ویدیوه که شما میتونید روشن یا خاموشش بکنید. ولی حالا اگر توی تنظیمات دوربین شما این قابلیت وجود داشت که روی عکس لرزشگیر یا همون استیبلایزر رو فعال یا غیر فعال بکنید، حتما فعالش بکنید. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اگر شما لرزشگیر رو غیر فعال بکنید مجبورید به جای اون، وقتی لرزشگیر فعال میشه شما میتونید با سرعت شاتر کمتری عکاسی بکنید و خب توی کورس از صفر هم اینو گفتم دیگه، وقتی سرعت شاتر کمتر میشه زمان نوردهی و اکسپوژر تصویر بیشتر میشه، نور بیشتری وارد سنسور میشه و خب تصویر روشنتری رو ما خواهیم داشت. وقتی لرزشگیر رو روشن میکنید این قابلیت رو به شما میده که بتونید سرعت شاتر کمتری رو داشته باشید. همه چیز خوبه، اما لرزشگیر اگر خاموش بشه اون سرعت شاتر کم رو دیگه ما نمیتونیم داشته باشیم. باید سرعت شاترمون سریعتر باشه که عکس دچار لرزش نشه و خب این ساید افکت داره دیگه. ساید افکتش اینه که مجبوریم برای اینکه همون اکسپوژر رو به دست بیاریم آیزوی دوربینمون رو ببریم بالا. حالا توی موبایل ها تمام این چیزایی که گفتم اتوماتیک اتفاق میفته. پس شما اگه میخواید که اتوماتیک این اتفاق بد برای عکس شما نیفته و آیزو بالاتر نره و وقتی هم آیزو بره بالاتر نویز خواهید داشت. حالا شاید بگید که من جی پگ میگیرم با AI کار میکنه دوربین موبایلم و اون نویز رو میگیره. بله نویز رو میگیره، ولی خب به هر حال اون شارپنس اولیه رو ما هیچ وقت نخواهیم داشت. بهترین کار برای ما این هست که لرزشگیر روشن باشه، آیزو کمتر باشه که نویز کمتری رو ما از همون اول توی عکسمون شاهد باشیم که بعدا مجبور نباشیم اون رو دی نویز بکنیم و داستان‌های بعد از اون. البته اینو هم توی پرانتز بگم، روی سایت ننوشتم ولی بین خودمون باشه. حالا نویزم بود، یعنی الان با ابزارهایی که هست درسته که همون کیفیت اصلی رو به ما نمیده، اما واقعا کیفیت قابل قبولیه و مخاطب متوجهش نمیشه. حتی شاید خود شما متوجهش نشید، ولی من دیگه هم دارم ته مد خشخاش گذاشتن رو
برای شما میگم. نکته 4 میگه که افزایش کیفیت دوربین موبایل با افزایش نور محیط. این رو تو ذهنتون همیشه داشته باشید. نویز تصاویر شما نویز همیشه هست، اما اینکه اون نویز ویزیبل باشه، محسوس باشه، شما بتونید درکش بکنید، ببینیدش توی تصویر، توی قسمت‌های تاریک معمولا خودشون نشون میده. یعنی شما یک تصویر رو میگیرید، یه جای تصویر روشنه، یه جای تصویر تاریکه. اگه میخواید ببینید چقدر نویز دارید، رو اون جاهایی که روشنه زوم نکنید، اونجا اصلا مشخص نمیشه نویز. بعد روی تاریک ها زوم بکنید. و این نکته‌ای هست که من اینجا در موردش صحبت کردم. شما اگر نور تصویرتون، نور محیطتون، نور فیزیکی و واقعی محیطتون زیاد باشه، اون نویز رو شما مشاهده نخواهید کرد، حتی اگر با آیزوهای بالا عکاسی بکنید. حالا آیزو بعضیا میگن، آیسو بعضیا میگن، ایزو بعضیا میگن، آیسو گاهی میگن. خیلی عجیبه. من مثلا 5 سال پیش در مورد اینا صحبت میکردم، الانم مجبورم در مورد اینا صحبت بکنم. یعنی مثلا ویدیو میذارم تو اینستاگرام، میگم آیزو دوربینتون رو فلان بیسار کنید، بعد هنوز کامنت دارم که تلفظش رو شما اول یاد بگیر. آدم واقعا حس میکنه داره بادمجون واکس میزنه گاهی. یعنی این همه سال ما صحبت کردیم، هنوز بعضی اندرخم یک کوچن. حالا شما هرچی دوست دارید میتونید تلفظ بکنید. نکته 5 عوض کردن لنز به جای زوم کردن. الان دوربین ها، فکر کنم چند دقیقه پیشم اشاره کردم، چندین و چند لنز مختلف، چندین و چند دوربین مختلف روی خودشون دارن موبایل ها. قبلا که موبایل ها یه دونه دوربین داشتن، ما خودمون رو تیکه پاره می‌کردیم، میگفتیم آقا زوم نکنید با انگشتتون، این زومی که میکنید زوم دیجیتاله. زوم دیجیتال همون کراپ کردنه. مثل این میمونه که شما بعدن توی فتوشاپ، بعدن توی لایت روم روی تصویرتون زوم بکنید، قسمتشو کراپ بکنید. این با اون هیچ فرقی نداره. اما الان خوشبختانه شما وقتی که زوم میکنید، تصویر از این لنز میره روی لنز دیگه، میره روی لنز تله. اینو تو ذهنتون باشه که اگر خواستید زوم هم بکنید، به صورت اپتیکال این کار رو انجام بدید. بعضی از دوربین‌های سونی که دوربین‌های حرفه‌ای، موبایل‌های سونی که دوربین‌های حرفه‌ای دارن، اونا بعضی از مدلشون اصلا زوم اپتیکال رو در اختیار شما میذارن. واقعا زوم اتفاق میفته. اکثر دوربین‌ها زوم ندارن، سویچ میکنن بین لنزهای خودشون. این کار رو انجام بدید و اون حرکت این رو هیچ وقت انجام ندید، چون اون زوم نیست و کراپ هست. البته فکر نمی‌کنم دیگه الانی که داریم صحبت میکنیم داریم وارد سال 2024 میشیم، زمان تاریخ ضبط این ویدیو. الان نیاز نبود اینو بگم، ولی خب حالا چون اینجا نوشته بودم می‌خواستم مقاله کامل باشه، ویدیو رو هم کامل ضبط میکنم. خب این از اون نکاتی که باید موقع عکاسی رعایت بکنیم. الان میخوایم در مورد دوربین گوشی ها که مجهز به هوش مصنوعی هست صحبت بکنیم. ببینید الان موبایل ها این قابلیت رو دارن که تشخیص خودکار نوع سوژه توسط هوش مصنوعی. یعنی شما اگر این قابلیت رو یا همون فیچر رو روی گوشیتون فعال بکنید، از هر چیزی که عکس بگیرید میفهمه چیه. مثلا دارید از طبیعت عکس میگیرید، یه آیکون طبیعت میاد گوشه تصویر. دارید از ماه عکس میگیرید، یه آیکون ماه میاد. حالا در مورد این ماه چیز جالب میگم بعدن، الان جلوتر. چه میدونم دارید از یک تکست، از یک ورق، از یک کاغذ عکاسی میکنید، آیکونش میاد. و این خیلی خوبه که تنظیمات دوربین رو اپتیمایز میکنه برای اون چیزی که شما میخواید ازش عکاسی بکنید. من میگم خوبه چون کار رو راحت تر کرده. بعضیا که کلا از بیخ و بند با هوش مصنوعی مشکل دارن، شروع میکنن فوش کشیدن هوش مصنوعی، میگن این بده و اون تجربه ناب عکاسی از بین میره و حالا این نظرات مختلفی هست. اگر کسی دوست داره اون تجربه ناب عکاسی رو داشته باشه، میتونه بره روی مود پرو، اونجا همه چیز دستیه. من خودم گاهی با مود پرو عکاسی میکنم چون واقعا یه لذتی هم داره. اینکه همه کار رو خود دوربین و سافت‌ور و AI برای ما انجام نده و خودمون انجام بدیم، این واقعا لذت داره. خب پس دوربین ها خودشون تشخیص میدن که
دارن از چی عکاسی میکنن. لازم نیست بگم دیگه، من وقتی میگم دوربین ها بدونید دوربین موبایل منظورمه، اینو حذف میکنم به قرینه که دیگه خیلی موبایل نکنم توی این ویدیو. و اما یه داستانی اتفاق افتاده بود در مورد سامسونگ، حتما توی اخبار خوندید اگه حوزه تک رو دنبال میکنید اخبارش رو. یکی از کاربرای سامسونگ شک میکنه که آقا من با سامسونگم، با دوربین سامسونگم میام عکاسی میکنم، از ماه خیلی عکسای خوبی میده، چرا انقدر خوبه؟ شک میکنه به این داستان. میاد توی اتاقش رو تاریک میکنه، یک دایره نورانی ته اتاق درست میکنه و میره عقب زوم میکنه روی اون دایره نورانی که خودش درست کرده. دوربین فکر میکنه این ماهه و تکسچر ماه رو میندازه روش و اصلا این یه جنجالی شده بود که چرا سامسونگ داره عکس فیک به ما تحویل میده و خود سامسونگ هم این رو قبول کرد. و اینجا خب داستان شد، یه سری موافق بودن، یه سری مخالف بودن. موافقا میگفتن خب چه اشکالی داره، ما می‌خوایم عکس بهتری بگیریم، سامسونگ با AI داره به ما کمک میکنه. یه سری هم مخالف بودن، میگفتن سامسونگ غلط میکنه، ما می‌خوایم عکس بگیریم، چرا عکسای ما رو دستکاری میکنه. به هر حال این هم وجود داره و AI در این حد به ما کمک میکنه. پس اینا هم از این. سابتایتل بعدی میگه بعد از گرفتن عکس چه کنیم؟ تمام کارامون رو کردیم، راه رو گرفتیم، چیزای مربوط به تنظیمات رو رعایت کردیم، AI هم توی خود تصویر برداری به کمک ما اومد و اما بعد از گرفتن عکس افزایش شارپنس یعنی افزایش کیفیت. ببینید این رو من بارها در موردش صحبت کردم که شارپنس یک موضوع نرم افزاری هست. شما وقتی که با فرمت را عکاسی میکنید اون شارپنس به تصویر شما اعمال نشده، در نتیجه شما یک عکس را و یک عکس فشرده شده مثل جی پگ رو بذارید کنار هم، میشه خودتون میگید که من پدرم در اومده را گرفتم، حجم 3-4 برابری رو تحمل کردم، تنظیمات دستی رو تحمل کردم که عکسم با کیفیت تر باشه، اما این جی پگ مثل اینکه شارپ تره، با کیفیت تره. نه، شما وقتی جی پگ میگیرید، گفتم اون پروسس و فرایند پردازشی که انجام میشه، یکی از اون پردازش ها افزایش شارپنس هست. نرم افزار به صورت اتوماتیک شارپنس هم به تصویر اضافه میکنه. شما اگر راه عکاسی میکنید باید خودتون اون شارپنس رو دستی به تصویر اضافه بکنید و شارپنس یک چیز نرم افزاری هست. اما این رو هم فراموش نکنیم که خیلی حسین قلی خانی و بختکی نیست همه چی. یعنی اون شارپنس اضافه کردن هم یه سری داستان‌ها و نکته‌های ریز و حرفه‌ای داره. من توی دوره لایت روم موبایلم در موردش صحبت کردم، اینکه چجوری ما باید تصویر رو شارپ بکنیم، همینجوری اسلایدر شارپنس رو نکشیم تا ته داستان درست بشه برامون. نکته داره. اگه دوست دارید و علاقه دارید میتونید توی اون دوره هم شرکت بکنید. در اضافه کردن شارپنس نباید زیاده روی کرد، همونطور که میدونیم هیچ چیزی زیادیش خوب نیست. اینکه ما چقدر شارپنس اضافه میکنیم، کجای تصویر رو شارپنس اضافه میکنیم، تمام اینها نکات خیلی مهمیه. الان در موردش صحبت کرده بودم. یه نکته از اون نکته های کلیدی مشتی، گاهی باید شارپنس تصویر رو کم کرد. ببینید بخونم ببینم چی نوشتم من اینجا. مثال خوبی هم زدم. شما فیلمای درست و حسابی سینما رو که مثلا با دوربینای شرکت آری، مثلا الکسا گرفته شده رو نگاه بکنید با دوربینایی که با تصاویری که دوربین موبایل گرفته، به مراتب دوربین‌های موبایل تصویر شارپ تری رو به شما تحویل میدن. شما یه دوربین الکسا 35 حالا با متعلقاتش $100,000 رو میذاری کنار یه موبایلی که 1000 تا کار انجام میده، دوربین هم داره کلا $1000 $500 $600. اینا رو میذاری کنار هم، تصویر موبایل شارپ تره. چرا؟ من دیوانم $100,000 پول بدم بعد تصویر کمتر شارپی رو تحویل بگیرم؟ نه، شارپنس همیشه زیادیش خوب نیست، هر چیزی به اندازه. و ما برای اینکه گاهی تصاویر موبایلمون رو شبیه بکنیم به تصاویر دوربین‌های حرفه‌ای، میایم گاهی از تکسچرش کم میکنیم.
میایم از شارپنسش کم میکنیم و این مثلا من بعضی وقتا خودم عکس رو ادیت میکنم، این حرکت رو انجام میدم. میخوام که اون تصویر موبایلم شبیه بشه به تصویر مثلا یک دوربین آنالوگ، شبیه بشه به تصویر یک دوربین میرورلس حرفه‌ای. شارپنس رو میارم پایین چون موبایل ها زیادی دیگه اون روغنش رو زیاد میکنن خلاصه. و اما قسمت به نظرم اصلی این مقاله، ابزارهای هوش مصنوعی برای بالا بردن کیفیت عکس. ما عکسمون رو گرفتیم، ادیتامون رو کردیم، همه کارمون رو کردیم، الان یه عکسی داریم میخوایم کیفیت اینو افزایش بدیم، چی کار بکنیم؟ و به نظر من این مقاله رو اصلا من برای یه تیکش نوشتم. یعنی تا الان فقط داشتیم برای هم دیگه داستان تعریف میکردیم. قبلا روشی نبوده، یعنی برای این قسمت قبلا هیچ روشی نداشتیم. من این عکسی رو اگر میداشتم دیگه تموم بود. اگه تار بود تموم شده بود، اگه رزولوشنش کم بود تموم بود، اگه خارج از فوکوس بود تموم بود. ولی الان با ابزارهای هوش مصنوعی که وجود داره قضیه خیلی فرق میکنه و کارشون هم عموما خوب انجام میدن این ابزارها. یعنی من واقعا میتونم بگم که کیفیت تصویرم رو افزایش دادم. اینطوری نیست که یه شارپنسی رو اضافه کنن من حس این رو داشته باشم که کیفیتم افزایش پیدا کرده. نه، حس نیست، واقعیه. من واقعا دیتیل اضافه میکنم با AI به تصویرم و خیلی خوشحالم که تو این زبونه ما داریم زندگی میکنیم. با اینکه خیلی گاهن ترسناک هست ولی از اون طرف هم لذت بخشه که ما این کارها رو میتونیم انجام بدیم. الان ابزار اول رو به شما معرفی میکنم، چند تا ابزار معرفی میکنم و با هم در موردش صحبت میکنیم. ابزار اول داوینچی ریزالو هست. اینو بگم، داوینچی ریزالو برای عکس نیست، برای فیلمه و اگر شما کار ویدیو میکنید نیاز به اپلیکیشن ها و نرم افزارهای شخص ثالث دیگه ندارید. توی خود داوینچی ریزالو یک ابزاری وجود داره به نام سوپر اسکیل، توی تب ادیت قرار داره، تو تنظیمات ادیت ویدیو، افکت های ویدیو رو اون تب سمت راستش اگه نگاه بکنید جدیدا یک ابزاری وجود داره به نام سوپر اسکیل. میتونید مشخص بکنید که چند ایکس میخواید تصویرتون افزایش رزولوشن داشته باشه. اخیراً اضافه شده، قبلا نبود و ما مجبور بودیم اگر تصویرمون رزولوشن کمی داشت، مثلا من یک تصویر گرفته بودم 1080p بود، تایملاینم 4K بود و وقتی اینو من بزرگ میکردم فیت میکردم روی اسکرینم، خب کیفیتش جالب در نمی اومد دیگه. مجبور بودم برم توی یک نرم افزار دیگه که اون نرم افزار رو جلوتر معرفی میکنم، اونجا کیفیت افزایش بدم، اکسپورت کنم، دوباره اینجا ایمپورت کنم. خیلی داستان داشت، قشنگ پیر میکرد. اما الان با استفاده از قابلیت سوپر اسکیل دیگه این داستان ها وجود نداره. با یه دکمه میزنید سوپر اسکیل انجام میشه. البته بازم میگم این برای ویدیو هست. اگر کار عکس میکنید جلوتر یک ابزار دیگه معرفی میکنم. ابزار دوم توپاز گیگا پیکسل AI. این برای تصویره. من خیلی وقت پیش توی اینستاگرام فکر میکنم ببخشید، خیلی وقت پیش توی اینستاگرام یک آموزشی هم در موردش داشتم. توپاز گیگا پیکسل AI. برای دیدن اسپلش میتونید برید توی سایت من، اونجا نوشتم. خودم باش قبلا کار کردم. آپشن‌های خیلی خوبی داره برای انواع مختلف عکس، الگوریتم‌های متفاوتی داره. پولی هست ولی خب توی ایران برای ما این موضوعات خیلی موضوعیتی نداره و میتونید برای افزایش کیفیت تصاویرتون ازش استفاده بکنید، اما شاید نیاز نباشه به خاطر اینکه ابزار سوم ادوبی فتوشاپ هست. فتوشاپ هم در ورژن‌های اخیر خودش توی قسمت فیلترهای نیورال یک بخشی وجود داره به نام سوپر رزولوشن. اونجا شما میتونید تصویر خودتون رو رزولوشنش رو به صورت واقعی افزایش بدید و به نظر من واقعا هم خوب کار میکنه. یعنی اون رزولوشن رو افزایش میده با کمک AI. پس اگه با فتوشاپ کار میکنید میتونید با همون سوپر رزولوشن کارتون رو پیش ببرید. اگه نیاز به امکانات حرفه‌ای تری دارید، توپاز گیگا پیکسل AI میتونه به شما کمک بکنه. و اگه خیلی دم دستی میخواید کار انجام بدید، کلی سایت توی اینترنت وجود داره که میتونه این کار رو برای شما انجام بده. فقط کافیه گوگل کنید AI Photo Enhancer Online. من
اون سرچ رو انجام دادم، لینک نتایج گوگل رو روی سایت گذاشتم. میتونید اگه حال ندارید اینو بنویسید، میتونید روی اینجا کلیک بکنید. ساب تایتلش هست ابزار چهارم افزایش کیفیت عکس با سایت‌های مبتنی بر هوش مصنوعی. زیرش لینک سرچی که خودم انجام دادم رو گذاشتم و میتونید تصاویر خودتون رو اونجا ببرید. خیلی از این سایت ها پولیه، خیلیش هم رایگانه که ما از رایگان ها استفاده میکنیم. اونا هم با همین الگوریتما کار میکنن، کار عجیب غریبی انجام نمیدن قاعدتا. پس این جمع‌بندی بکنم مقاله رو چون مطالب تموم شد. ما برای افزایش کیفیت تصویرمون چند تا راه حل داریم. یکی اینکه با فرمت را عکس بگیریم، یکی اینکه تنظیماتی که موقع گرفتن عکس انجام میدیم باید چجوری باشه. موضوع بعدی اینه که خود دوربین ها میتونن با AI کارشون انجام بدن. بعدش موقع ادیت اینکه ما چجوری با تکسچر و شارپنس کار بکنیم. و در نهایت قسمت اصلی کار هم ابزارهای مبتنی بر AI هستن که میتونن کار رو خیلی تمیز برای ما در بیارن. میدونم ویدیو طولانی شد ولی خب مقاله هم طولانی بود. مرسی از اینکه وقت گذاشتید. اگه سوالی دارید حتما از من بپرسید. موفق باشید.